به انگلیسی بگو قهوه میخوای؟ خب این که کاری نداره. قهوه که میشه کافی، خواستن همیشه want، میخوایم میشه are you. پس باید بگیم are you want coffee؟ نه غلطه. آخه اینطوری بهمون گفتن، چرا غلط باشه؟ بهمون گفتن واسه سوال پرسیدن بعد از ساختار are you استفاده کنیم. ببین بذار یه قاعده ساده بهت بگم. هر وقت توی جمله فارسیمون هستی داشتیم از are you استفاده کن. مثلا میخوای بگی خوشحال هستی are you happy، ناراحت هستی are you sad، و هر وقت توی جمله فارسی می داشتی از do you استفاده کن. مثلا میری do you go، می نوشی do you drink. به همین راحتی. پس چی شد؟ واو چقدر آسون شد. پس چون تو جملمون می داریم باید از do you استفاده کنیم. Do you want coffee؟ آفرین عالیه. استاد شما چقدر راحت آموزش میدی. من 3 ماه دیگه میخوام مهاجرت کنم، چیکار باید بکنم که سریع مکالمه‌ام تقویت بشه؟ ببین اصلا نگران نباش. من کاترین نادری هستم با بیشتر از 10 سال سابقه تدریس